وزارت کارهای داخلی تاجیکستان روز 27 آگوست سال 2024 با نشر یک اطلاعیه علیحده شهروندانی که به فالبینان و جادوگران و سیر و جادوی آنها باور دارند هشدار دادند که از این به بعد آنهایی را که به نزد فالبینان و جادوگران می روند برای عملی نمودن عملهای جنایتکارانه آنها مبلغ داده به گفته آنها باور نموده ایستادند نیز به شبه های میلیس دعوت کرده به جوابگری میکشانند و از جمله نسبت به آنها مواد ترتیب داده شده در مخزهای وزارت کارهای داخله با رسمایشان گذاشته می شود. وزارت کارهای داخله گفت تا یک ماه آخر الکی بیش از 150 مشتری فالبینه ها و جادوگری ها را در این نهاد به قید گرفته نسبت به آنها چاره های قانونی اندیشیده شده ایستاده است. اما وزارت کارهای داخله شرح نداده است که مشتریان فالبینه ها و جادوگرها را بر اساس کدام بند قانون به جوابگری میکشانند. وزارت کارهای داخله چند ماه پیش هشدار داده بود که روی خط سیاه فالبینه ها و جادوگرها و ملاهای جنبرا را ترتیب خواهند داد. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان فالبینی و جادوگری و اعمال دیگری به مثل بختکشایی و جنبراری و یا گرم و خنک کردن را مردم فریبی و قلابی می شمارد و از ماه فوریه سال 2024 به این سو در جمهوری یک معرکه گسترده برای آشکار ساختن فالبینه ها و جادوگرها را برآمده است. میلیس دوشنبه اخیرا خبر داد که تنها در پایتخت 141 نفر را که به فالبینی و جادوگری مشغولند آشکار ساخته به جوابگری کشاندند. در سراسر جمهوری شماره چنین افراد برای فالبینی و جادوگری دستگیر شده حدود 500 نفر را تشکیل می‌دهد. تا کنون برای مشغول شدن به فالبینی و جادوگری در تاجیکستان همچون جزا و جریمه پیش بینی شده بود، ولی ماه یونی سال 2024 به قانونگذاری تغییرات وارد کرده شد که بر اساس آن فالبینه ها و جادوگرها را می توانند زندانی هم کنند. وزارت کارهای داخله همچنین اعلام کرد که مقامات همچنین در پی تهیه رویخط یگانه افراد شدند که از حساب فالبینی، سیر و جادو، نوشتن تومار و تشتو و دیگر راهها به عقیده مقامات مردم فریبی روز میبرند.